توی این ویدیو میریم بررسی میکنیم که یک عکس رو که میتونه مثلا یک لوگو باشه چطور میشه به یک آبجکت سه‌بعدی تبدیل کرد. بچه قدم اول اینه که برنامه اینک اسکیپ رو دانلود و نصب کنید. عکسی داریم، لوگویی داریم، میندازیم اینجا و باید با فرمت SVG خروجیش رو بگیریم. دقت کنید که فرمتش مهمه. خب من خیلی ساده عکسمو میکشم اینجا، اوکی رو میزنم، اینو بزرگتر میکنم. این داره به این شکل کشیده میشه. کنترل رو نگه دارید و بتونه سایزش رو، طول و عرضش رو حفظ کنه. همینقدر خوبه. من روش کلیک کردم که در حالت انتخاب بشه. اینجا هم سربرگ مربوط به لایه ها، تنظیمات مربوط به رنگ و اینا رو داریم مثل فتوشاپ. با این بخش کار نداریم. باید بریم از قسمت پس تریس بیت مپ رو از اینجا بزنم که برای من تو این قسمت نمایش بده. یه چند تا تب داره با تنظیمات مختلف مربوط به رنگ و اینا که من اینجا با سینگل اسکن کار دارم. روی همین حالت اولی که هست میذارم باشه و روی عکس مطمئن میشم که در حالت سلکت و انتخاب باشه که اینجا داره برای من نمایش میده. خب ترشولد رو ببین، از اینجا کم و زیادی کنم متوجه ماجرا میشم. ببین من میخوام که این ققنوس رو از پشتش یعنی بک‌گراند جدا کنم. خب پس اینو من میبرم بالا مثلا تا 700 تا. و اگه این عکستون ببین لوگوه باید سیاه باشه. اگه مثلا اینجوری برعکس بود روی این اینورتر بزنید که اوکی بشه و بعد روی اپلای میزنم. خب این پشتش که جدا شده رو میگیرم و از روی کیبورد دیلیت رو میزنم و به همین راحتی ما تونستیم این رو جدا کنیم. حالا برای خروجی گرفتن از قسمت فایل میرم، از بخش سیو از روی این میزنم. اینجا میتونم بهش یک نام بدم و حتما بچه به فرمتش دقت کنید که روی همین SVG باشه. من روی سیو میزنم و بعدش میرم توی بلندر. خب هر چیزی که توی صحنه هست رو پاک میکنم و این کیبورد رو هم براتون فعال کنم که شما ببینید از اینجا چه حروف و عددی رو میزنم. اینجا من F4 رو از روی کیبورد میزنم و از قسمت ایمپورت ببینید دقت کنید همون فرمتی که خروجی رو گرفتیم اینجا هم دو تا داره. ببینید یکی SVG به شکل پنسل برای ما میاره که من با این کار ندارم. میریم پایینیه، این یکیه به شکل وکتور گرافیک. این رو میزنم و میرم تو اون فولدری که ذخیره کردم. از همینجا وارد میکنم. ببین خیلی ریزه الان وارد شده. A رو میزنم که انتخاب بشه و S رو میزنم که اسکیل بشه. ببین ایناش. خب از قسمت آبجکت set origin و origin geometry که بیاد اینجا و میتونم alt G رو بزنم که بیاد مرکز قرار بگیره. RX 90 درجه از نمای روبرو. الان روی این که سلکت میکنم از قسمت متریال میتونم اینو پاک کنم و بهش یه دونه متریال جدید بدم که با رنگ دلخواه خودم باشه. بذار متریال رو جلوتر انجام بدیم. الان از بخش دیتا میخوام که بهش یک حجمی بدم دیگه. الان این مثل یه ورقه کاغذ میمونه. خب یک حجمی داشته باشه حالت سه‌بعدی به نظر بیاد. و دلیل این که ما از اون برنامه استفاده میکنیم و با اون فرمت خروجی رو میگیریم به این خاطره که میتونیم این لوگو رو توی بلندر ویرایش کنیم. ببین من کافیه که تب رو بزنم و توی این نمایی که هستم وارد ادیت مود که شدم ببین تک تک اینها قابل ویرایش هستش. میتونید اینا رو بگیرید و ویرایشش کنید. خیلی ساده. از قسمت جیومتری میتونم بهش اکسترود بدم. فقط این که دقت کنید این خیلی زیادش میکنه. خب میتونید شیفت رو نگه دارید و آروم آروم بهش بدید. یه چیز مثلا بین 001 یا 002 تا 3 خوب هست. من میذارم روی 2 باشه. انقدر حجم داشته باشه، اکسترود شده باشه خوبه. برای بول کردنش هم میتونیم مثلا یه چیز توی این مایه ها بهش بدیم، چون اینم اگه بخوام خیلی عدد بیشتری رو بهش بدم خیلی میشه. خب اینم برای اینکه لبه های نرمتری داشته باشه و از اون حالت تیزی در بیاد. خب برای متریال میخوام که این رو بهش گلاسی رو بدم و رافنس پایینتر که نور رو جذب کنه و از قسمت شیدینگ اینجا شیفت A رو میزنم و بلک بادی رو میارم اینجا وصلش میکنم به کالر. مقدار مثلا 2200 تا. خوبه. این ققنوسه میخوام که یک رنگ مرتبط با خودش رو داشته باشه. اینجا
بذارم روی سایکل جی پی یو، این دینویزام بذاریم، اپتیکس، همین فعلا خوبه. و پشتش هم یه دیواری قرار بدیم. اینجا یه دونه ادان ما داریم، ریل تایم متریال و کلوس. همین اولی هم میتونم بهش اد رو بزنم که اعمال بشه. اسکیلش رو ببینم روی چند بذاریم که آره ریزتر باشه. خوبه. اینم از پشتش. حالا اینم این چقدر اینو در بر گرفته. آره اینم تا اینجا خوبه. روی حالت رندر شیفت A لایت اریا یه نوری اینجا داشته باشم و از قسمت ورد اینو من صفر میکنم. خب اینجا هم مقدار فعلا 100 تا 2000 تا ما بشنم. ببین میخوام یه افکت جذابی داشته باشه. بچه اگه تا اینجا ویدیو خوشتون اومده حتما لایک و کامنت بذارید، خیلی به من کمک میکنه که ویدیو توی اکسپلور بیشتر به نمایش نشون داده بشه. مرسی از دوستانی که همیشه از من حمایت میکنن و ویدیوهای من رو دنبال میکنن. خب و اما حرکتی که میخوام روی این بزنم، اینو من میارم اینجا. میتونم از همینجا راست کلیک هم بکنم و گزینه اول لایت پاور، موسو که به سمت چپ و راست میبرم میتونم این میزان قدرت نورش رو از اینجا تنظیم کنم. و گزینه دوم برای سایزش، ببین میتونم سایزش رو بزرگ و کوچیک‌تر کنم و فقط این که اینو بذارم روی مستطیل که بخوام توی محورهای X و Z این کار رو براش انجام بدم. ببین میخوام که این رو بزرگش کنم. ببین اینجا رو چه اتفاقی میفته. این ورش رو آره خوبه. ببین یه حرکتی داشته باشه. دیدین نمایش لوگوها رو به این شکل بخواد که یک افکت نوری جذابی رو ما بهش بدیم. خب اینی که باید تنظیم بشه و اینجوری ما میتونیم انجامش بدیم. خب این تا همینجا و یه چیز دیگه هم من بیارم، یه اسپاتلایت هم میتونم قرار بدم اینجا. خب این رو هم میتونم راست کلیک کنم و پاورش رو ببرم بالا. خب یه همچین نوری داشته باشه. اینجا هم مقدار ریدیوسش هست، هرچند که از اینجا هم میتونیم تنظیم کنیم که این لبه نوریه بخواد نرمتر به ما نمایش بده. از اینجا هم که جهتش هست میدونم این روی همون 1000 تا خوبه و این هم روی همون 100 تا فکر میکنم خوب بشه. یه دوربین هم بیاریم، کامera، کنترل آلت نامپد 0 که توی همین نمایی که هستم بیاد و بذار دو تا پنجره درست کنم که یکیش کلا این ور دوربین باشه. اینو باید بزرگتر کنم. البته نما که میخوایم زوم رو انجام بدیم، بذار اینم کیبورد رو بیارم. توی دوربین 85 میلیمتر باشه فوکال لنز. میخوام یا همچین آره دیگه زوم خوبه. فاصله که نمیخوام زیاد باشه. یه حرکت دوربین داشته باشه و این حرکت دوربین هم میتونم همینجوری به شکل دستی جی رو بزنم و کی فریم رو بهش بدم، یا اینکه میتونم یه دونه از قسمت کرو یه دونه پس بیارم راه، اینو بذارمش اینجا، تب رو بزنم براش یک مسیری رو مشخص کنم. خب
این از این. کافی که روی دوربین بزنم و از قسمت کنستراینت ها یکی که فالو پسه و آبجکت رو روی همین خطه میذارم و اینجا میتونم حرکتش بدم. فقط این که این رو باید، یعنی دوربین رو ببریم به سمت جلو. ببینیم تو جایی که این خطه قرار داره، حالا به شکل دلخواه میتونه توی یک جایگاهی هم قرار داشته باشه. حالا با دستکاری این میشه اینو حرکت داد. فقط اینکه این حرکت میکنه یه دونه دیگه از این ترک توها میتونیم بهش بدیم و اسم این آره اینه. خب و اینجا همین نام رو بهش میدم. ببین روی این ققنوس قفل میشه. ببین اگه من جلو عقب که کنم میبینی دوربین داره حرکت میکنه با همین آفسته، روش قفل میشه. میتونیم اینجوری بهش حرکت انیمیشن رو بدیم، خیلی تمیز در میاد دیگه. مثلا از اینجا شروع میشه و حالا تا اینجا ادامه پیدا میکنه. خب بذار یه کی فریم بهش بدم، مثلا حالا از این ورتر میبینی این قطعه تا همین حده ها، ولی حالا من میتونم بیشترم اینو ببرم. خب از اینجا روی همین میزنم و حالا تا هر فریمی که میخوام میبرم به سمت جلو. ببین پلی که کنم به این شکل من نمایش میده. میتونم راست کلیک کنم و از ایزی مود بهش ایزی این رو بدم. برای شروعش هم میتونم راست کلیک و ایزی اوت. باز تنظیمات پیشرفته ترش از قسمت انیمیشن، اینجا ما میتونیم گراف ادیتور رو ببینیم. اینو من میبرم بالاتر. اینجا من زوم اوت میکنم و میتونم تغییرات مربوط به این حرکت دوربین رو از اینجا ببینم. ببین این هندل تایپی که اینجا وجود داره باز میشه نرم ترش کرد یا میشه تیز ترش کرد بر حرکت دوربین. خوبه این. خب این تا اینجا و برای این قسمت ببین من میخوام اولا اینکه اینجا رو یه حرکتی بزنیم. میتونه این یهو بعدن بیاد. خب یعنی مثلا از اینجا فریم 80 من کار رو میزنم و لوکیشن و روتیشن اینجا توی سی میتونه حالا اینور از اون طرف بزنه یا از بالا بزنه، فرقی نمیکنه. هر طور که مایل هستید اینجوری وارد بشه. و برای این هم میخوام که اولش پاورش 0 باشه. اوه خیلی تاریک شد دیگه کامل. 0 نه 10 میتونه باشه. ببینم 30 چقدر میشه. آره میتونه روی این باشه و این که میاد جلوتر مثلا تا 60 اینا که میاد مثلا بشه 90. خب و این هم اول این ور باید باشه. بذارینم چجوری شد. یه خورده این ورتر. خوبه لوکیشن رو بهش میدیم مثلا تا 140 که میره. خب این یه حرکتی داشته باشه، یه چرخشی هم اینوری بدیم. خب بذارم روی گلوبال اینجوری رد بشه. خب اینور هم باید اون رو روتیشن رو باید داشته باشه. آره به این شکل. خب ببین برای این متریالش این که تا اینجا اینجوری میره رد میکنه از حالا 100 تا مثلا 140 اینا این یه خورده روشن بشه تا نیم بیاد و کی فریم. ببین
چجوری میشه که همچین نمایشی رو ما داشته باشیم. باز میتونیم نورپردازی حرفه‌ای‌تری رو انجام بدیم، میتونیم وقت بذاریم و چند مدل لامپ رو بیاریم با رنگ‌های مختلف، ولی فعلا تو همین صحنه خوب هست دیگه. این تاریکه و خودشون یه رنگی هم داره، خوبه. خب همین دیگه. برای دوستانی که تازه کانال من رو دنبال میکنن، من یک دوره گذاشتم، دوره جلوه‌های ویژه و جامع، که برای کسب اطلاعات بیشتر و شرکت توی دوره میتونید توی تلگرام به من پیام بدید. یه کانال تلگرامی هم هست که من ادان ها و کلا فایل های مربوط به بلندر اونجا میذارم، لینکش رو بذارم توی قسمت دیسکریپشن. حتما عضو بشید و دوره ها هم اینجوریه که آپدیت میشه در آینده. دیگه اینکه میبینمتون.